بسم الله الرحمن الرحیم. شاگردای عزیز، خدا کنه که خوشحال و سرحال باشین و خدا کنه از گزند ازی مرض مهلک هم در امان باشین. درس امروز ما شما از انگلیسی صنف 12 درس اول است که بخیر شروع میکنیم. امیدوار هستم که تا آخر درس ها را تعقیب بکنین و از این استفاده اعظمی بکنین. اگر وقت کتابتان باز بکنین صفحه 2 ما درس اول شروع میشه. در اینجا شما درباره یک چیزی که بسیار مهم است در زندگی ما شما که او عبارت از چی است؟ آب است. ما گپ میزنیم. Page 2, Unit 1, Lesson 1, Water. And there is a discussion. Again we see discussion that you know discussion به معنای بحث و گفتگو. خب بازم هدف این درسی است که ما شما کم بتانیم انگلیسی که در صنفای 10 و 11 یاد گرفتیم در صنف 12 هم بتانین استفادهش بکنیم. این حال در اینجا بیم در دیسکشن یا گفتگو حتما شما میفهمین که سوالات است و ما باید سوالات را جواب بدیم. پیش از این که بریم بر دیسکشن فقط چیزی که میخوایم براتون بگویم درباره ازی که ما وقتی که بحث میکنیم طبعا ما نظر یا ایدیای خود میگیم و چطور بتانیم ایدیا یا نظر خود در انگلیسی خوبتر برای مردم بگویم بهتر است که از بعض اکسپرشن های خوب استفاده کنیم. مثلا شما میتونین از اینجا شروع کنین که what I think یک اکسپرشن است که وقت شما میخواین یک نظر بتین از استفاده کنین. What I think water is a good thing in life. What I believe it is something very precious. یا what I know شما میتونین از این بگین what I know این شکل چیزی که به معنی که چیزی که من میفهمم یا از دید من یا ای که میتونین بگین in my view. In my view water is one of the most important things in our life. ای به معنی که از دید من یا از دیدگاه من یا اگر شما به یوازی ویو میتونین بگین in my opinion از دیدگاه من. کل از اصطلاحات است که شما در دیسکشن میتونین استفاده بکنین و همو دیسکشن یا بحثتان را خوبتر بسازین. خب در اینجا چند سوال است. میگه discuss the following questions with your classmates. اگر شما یک پارتنر دارین با پارتنرتان بحث کنین و ببینین که این سوالات را چه قسم با یکی دیگه تان بحث و گفتگو میکنین. سوال اول What percentage of your body weight is water? چند فیصد بدن را چند فیصد وزن بدن را آب تشکیل میده. خب در اینجا میگین what I know. مثلا شاید یک کس بگه what I believe 60% of our body weight is water. 60% آب. یک نفر میگه no I don't think I believe 50% of our body weight is water. چند فیصد؟ 60%، 50%. یک نفر میگه no what I believe 80%. So maybe it depends on the situation. خب مهم نیست که شما چقدر دقیق باشین. اگر نظر به حالتا اگر در قسمت لسان شما بحث و گفتگو میکنین مهم نیست که اگر exact information یا معلومات دقیق ندارین ولی فرض کنین 60%، فرض کنین 50%، فرض کنین 40%. امیر چه قسم به انگلیسی بگیم؟ ما میگیم که what I believe 40% of our body weight is water. What I believe 50%. In my opinion 60% of our body weight. به این شکل. سوال دوم Do people think that water is only needed when they feel thirsty? خب فکر کنن وقت شما تشنه شوین Do you need something else? No, we say I need water. I'm thirsty. وقت تشنه میشم طبیعتا آب ضرورت داریم نه غذا نه چیز دیگه. خب ما میگیم Do you think that people need? آیا مردم تنها به این ضرورت داره؟ No. ما تنها وقتی که تشنه میشیم به آب ضرورت نداریم. We need water in many other places or for many other conditions. It depends on the situation. Question number 3. What will happen if there is lack of water?
شما بفهمین وقتی ما میگیم lack به معنای کمبود، یعنی shortage، کمبود آب. میگه چی اتفاق میفته وقتی که ما با کمبود آب مواجه شویم؟ و سوال ده، خب شما حالا فکر کنین که اگر شما با کمبود آب مواجه شوین چی اتفاق میفته؟ طبیعتا شما هیچ چیز نمیتونین، تشنگیتان رفع نمیشه، شستشو نمیتونین و امثال از اینا. Number 4. What will happen if there is a shortage of water in our body? اگر در وجود ما کمبود آب واقع شوه چی میشه؟ We feel sick and finally we die because water is something very important in our body. So we will die because we don't know. We can't live without water. So you can see now part 2. Now look at the picture below. شما را میگه که به این تصویر ببینین. در کتابتان در اینجا یک تصویر است و این تصویر است که دوران آب را شما را چی میکنه بر شما تشریح کرده. شما میتونین در اینجا ببینین که آب از کجا با وجود میاد و چه قسم. Nowadays it is a spring. In the spring we see the raining. So where does the rain come? باران از کجا میاد؟ چه قسم میاد؟ خب طبیعتا ما فکر میکنیم حتما اینجا چی است؟ یک سایکل است. خب سایکل در اینجا شما میبینین در تصویر سه چیز مهم هست. در یک قسمت شما میبینین نوشته soil. خب این کلمه را در اینجا نوشته میگنم، ما داریم soil به معنای چی؟ خاک. خب یک خاک ببینید در روی زمین ما خاک داریم. آب در اینجا جذب میشه، infiltrate. شما در اینجا میبینید infiltrate. infiltrate یا infiltration این عمل است که وقت آب باران یا آبها در روی زمین میریزه از طریق خاک جذب میشه و میره پایان به زیر زمین. بعد از این ما یک چیز مهم دیگه که در اینجا داریم، ما آبهای روان داریم، constantly growing water و evaporation. evaporation به معنای تبدیل آب به گاز. وقتی که آبها سرش حرارت زیاد میشه، حرارت آفتاب باز آب میره بالا، اینمی پروسه را به نام evaporation میگه. بعد از اینکه آب زیاد بالا رفت به گازها به اثر بعضی تعاملات کیمیایی که باز استادای کیمیا در قسمت برتان معلومات میده، در اینجا چی به اتفاق میفته؟ condensation به معنای تبدیل آب از گاز به مایع که پس وقت به مایع تبدیل میشه این میاد چی؟ پایان. پس شما این تصویر میتونه خوب برای شما نشان بده که یک دفعه آب به اثر حرارت بالا میره، بعد به اثر بعض تعاملات چی میشه؟ پایان میره. این شد یک دوران آب. پس ما در این قسمت برای شما میگه که now look at the picture below and discuss these questions about water with your partner. The nature of water cycle یعنی چی؟ دوران آب. خب سوال است describe the water cycle. اگر از شما کس سوال کنه که دوران آب را توضیح بدین، شما میگین که because of some important process or when the sun comes on the water it evaporates the water. آب چی میشه؟ تبخیر میشه بالا. After some special processes it condense یعنی condensation happens. تبدیل مایع به چی؟ گاز به مایع اتفاق میفته و پس پایان میره. When it comes on the land it infiltrates. ای چی میشه؟ رسوب میکنه یا جذب زمین میشه میره پایان و به می شکل. خب باز میگیم how do you say these two numbers. در اینجا ما بریم یک پنجم یا میگیم 1/5. این دو عدد را ما در انگلیسی میخونیم 1/5 and 4/5 in English. این طریقه گفتن همین شکل کسر است که ما شما میگیم. یا میگه what is the difference between fresh water and salty water. بحث است و شما میگه که
فرق بین فرش و سالتی چی است؟ خب ما داریم سالتی و فرش. سالت به معنای نمک. وقتی ما میگیم سالتی آب شور یا آب نمکی و فرش آبی که سالت یا نمک نداشته باشه، آب تازه که قابل نوشیدن است. خب طبیعتا میگه فرقش چی است؟ It's okay. Fresh water is something that we can drink. Salty water is not good for drinking. It is too salty. It has a lot of salt in it. یعنی در داخل ازی آب شور چی است؟ زیاد نمک داره. این فرقش است. پس شما بازم دیسکشن میتونین بگین I think salty water has a lot of salt and fresh water is fresh. خب این شد شکل دیسکشن یا بحث ما شما که طریقه گفتگو را شما یاد گرفتین و از این سوالات اکسپریشن هایی که براتون گفتم از اینا استفاده بکنین و در مورد آب صحبت کنین. حالا بیاین به صفحه 2 که به صفحه 3 کتابتان که در اینجا تمرین هست و در این تمرین شما یک محاوره را تمرین میکنین. همین چیزایی که ما در گذشته بحث کردیم حالا میاین سر قسمت تمرینش که بیشتر بتونین این را استفاده کنین. خب conversation practice یک تمرین هست. بخش اول میگه practice a conversation about lesson 1 with your partner. خب یک conversation است، شما این را با پارتنرتان تمرین میکنین. در اینجا بعض چیزا است. The part 2 میگه your classmate will read the following conversation in pairs. Listen to your classmate and then practice saying it. شما این conversation هم میخوانین یا همسنفیتان میخوانه، بعد از شما این تمرین میکنین. خب این conversation فرضاً ما برای شما میخوانم و شما خوب دقت کنین که چه قسم هست. بعد از دو conversation دیگه که در کالم B و C میه این باز برمیگرده به شما که از این دو کالم دیگه استفاده بکنین و این برای شما بعض نشانی است که یک conversation سوم را از خود بسازین بعد از اینکه یاد گرفتین. خب یک conversation در صفحه 3 شما در یک چارت میبینین 3 کالم است، کالم A, B و C و شما میان سر کالم A. حالا این conversation بین اکبر و عمر است که من ایره براتون میخوانم، خوب دقت کنین. بعد از او باز شما از این دو کالم برای خود conversation بسازین. خب part 1 conversation. اکبر چی میگه؟ عمر are you good at fractions? عمر not bad. Why? Akbar well what is half a half? Omar a quarter. Akbar okay so what do you get if you add a half on a quarter? Omar 3/4. Akbar says and how do you express 3/4 as a percentage? Omar 75%. Akbar are you asking me or testing me? Akbar says look don't worry you're doing well. خب از این conversation ما دو چیز را در مورد اعداد و percentage و فیصدی گپ زدن. خب در اینجا میگه what is half a half. Look at students, if we have a circle and if we divide it in two, this is a half. Okay, this is a half. ما وقتی میگیم half یعنی نصف. half a half. خب اگر ما یک سرکل را به دو حصه تقسیم کردیم، یک half این دیگه half نصف and half a half. در اینجا متوجه باشین که تلفظ L در این کلمه half تلفظ نمیشه، یعنی در pronunciation silent است که ما میگیم تنها half. half a half به معنای نصف نصف یعنی اینتا. وقتی ما یک نصف را به دو نصف دیگه تقسیم کنیم پس این میشه half a half یعنی نصف نصفش. ولی اینمی نصف را ما چی میگیم؟ در انگلیسی میگه quarter. quarter به معنای ربع یا نصف نصف. پس اینجا ازش پرسان میکنه که what is half a half؟ نصف نصف چی میشه؟ بازی میگه که a quarter. اگر بگیم 3/4
3 quarters به معنای ازی 1 quarter 2 quarters 3 quarters یعنی 3 حصه از نصف. باز این میگه how do you say in percentage 10% چطور میگم؟ میگه 75%. چند فیصد؟ 75%. اینی شکل. اینال اگر ما گپ بزنیم بگیم که about 75% of the earth is covered by water 75% زمین با آب پوشانده شده یا مثل از یک چیز دیگه بگیم درست است 70% 75 or 3 quarter ای اردوش یک معنا میده. اینال شما برای درس بعدی پیش از اینکه بریم به درس بعدی کار خانگی که روز بعدی شما باید ایر انجام داده باشین میاین صفحه 3 امی قسمت را میبینین بی و سی را اینی اکسپرشن هایی که از شما یک کانورسیشن بسازین که این اصطلاحات دمو کانورسیشن شما استفاده شده باشه. این بود برنامه امروز ما. امیدوار هستم که از این استفاده از امی کرده باشین. وقتتان خوش. خدا یار و یاورتان.